سلام بینندگان تلویزیون کانال یک و همچنین برنامه رمز پیروزی. بازم خوشحالم که در آغاز یک هفته دیگر با شما عزیزان و به خصوص همیهنان عزیزمون در ایران همراه میشیم که با سایر فعالان و شخصیت‌های سیاسی کشورمون دقایقی رو با شما همراهی بکنیم. تلاش این برنامه این بوده که با کمک و یاری گرفتن از شخصیت‌ها، صاحب نظران سیاسی گروه‌های مختلف اپوزیسیون در وضعیت کنونی راهکارهای عملی و قابل اجرایی رو پیدا بکنیم که بتونیم در کنار مبارزات شما همیهنان عزیزمون نقش موثری رو ایفا بکنیم. در طی این 5 ماه گذشته همونطور که میدونید شاید نزدیک به 90 نفر از شخصیت‌های سیاسی در این برنامه شرکت کردند. در دور اول این برنامه این شخصیت‌ها به صورت فردی حضور داشتند و تلاش من این بود که با طرح پرسش‌های معینی نظر اونها رو راجع به وضعیت ایران و همچنین چگونگی به اصطلاح یک پروژه همکاری رو به راه انداختن بین نیروهای سیاسی گوناگون و در این حال موضع اونها راجع به وضعیت رژیم و اینکه در آینده کشورمون در بعد از این حکومت چه ساختار حکومتی میتونه شرایط جدید و مناسبی رو ایجاد بکنه که بار دیگر نوعی دیگر از استبداد حاکم بر کشور ما نشه. اما در دور دوم که از تقریبا 10 روز پیش آغاز شد، کوشش این بوده که با دعوت از 2 تن از این عزیزان تا حدی که ممکنه این نظرات رو و این تفاوت‌هایی که احتمالاً میتونه تو بیان نظر دوستان ما وجود داشته باشه رو به بحث بگذاریم، کمی بحث و چالشی تر بکنیم تا اینکه شما عزیزانی که به خصوص در ایران تشریف دارید تفاوت‌ها رو متوجه بشید. اگرچه من معتقدم که بر سر یک سری اصول اساسی تفاوت‌های زیادی بین گروه‌های سیاسی اپوزیسیون در شرایط کنونی وجود نداره، بسیاری از اونها مانند هم میاندیشن و مانند هم حتی صحبت میکنن و یه سری اصول پایه‌ای رو برای به اصطلاح محور قرار دادن کارهای مشترک میپذیرن و انصافا هم در طی همین چند ماه گذشته اقدامات مؤثری از سوی گروه‌ها و محافل سیاسی مختلف انجام گرفته که با هم نزدیک شدن و با هم آماده شدن که یک نوع از همکاری رو آغاز بکنن. از جمله اقداماتی که در این رابطه قرار گرفته بود، بیانیه اخیر 4 گروه جمهوری خواه بود که این بیانیه منتشر شد و اما با یک به اصطلاح موجی از انتقادم روبرو شد این بیانیه. قصد من این بود در برنامه امروز 1 تن از اعضای شاخص یکی از این گروه های جمهوری خواه، یعنی 4 گروه جمهوری خواهی که اون بیانیه رو امضا کردن، و علاوه یکی از منتقدین رو در این برنامه شرکت بدم. البته این قرار بنا بود که روز جمعه برگزار بشه، اما متاسفانه به دلیل رد و بدل شدن ایمیل هایی که بین من و آقای بهروز ستوده انجام گرفته بود وقفه به وجود اومد که به موقع من نتونستم با آقای ستوده تماس بگیرم. در نتیجه آقای جمشید اسدی به تنهایی در روز جمعه در برنامه ما شرکت کردن. بنابراین امروز من تلاش میکنم به عنوان یکی از کسانی که در این برنامه در مورد این بیانیه پرسش هایی رو در نظر گرفته این پرسش ها رو مطرح خواهم کرد و با کمک جناب بهروز ستوده عزیز به باز کردن این بحث خواهیم پرداخت. امیدوارم که این بحث بتونه کمک بکنه برای به اصطلاح برطرف کردن اگر سوء تفاهمی هست، اگر برداشتای نادقیق و نادرستی نسبت به این بیانیه صورت گرفته، بتونیم این مسائل رو به اصطلاح به نوعی برطرف بکنیم. اما پیش از اینکه به این بیانیه بپردازیم، اجازه بدید یک بار دیگر مهمان عزیز امروزمون رو آقای بهروز ستوده، عضو هیئت سیاسی و اجرایی همبستگی جمهوری خواهان رو که قبلا هم در این برنامه بودن و چهره های شناخته شده اپوزیسیون هستند، رو
بهشون سلام بکنم و درود بگم و خوش آمد و بعد با طرح سوالهای دیگر سرانجام در ادامه برنامه به این موضوع بپردازیم. جناب ستوده درود بر شما. درود بر شما جناب اعتمادی، دوست گرامی، و سلام به هموطنان عزیز در هر کجای دنیا که این برنامه رو تماشا میکنن یا میشنون. ممنونم از این که این دعوت رو بار دیگر پذیرفتید جناب ستوده عزیز. باش. عرض کنم که پیش از اینکه به بحث بیانیه بپردازیم، امروز مانند روزهای گذشته خبرهای خوبی راجع به ایران نبود. بار دیگر امریکا به اروپا در مورد ایجاد کانالهای مالی هشدار جدی داده و به اصطلاح گفته است که اگر اتحادیه اروپا بخواد تحریم‌ها رو به نوعی دور بزنه و کمک بکنه به جمهوری اسلامی، با جریمه ها و به اصطلاح تنبیه های شدیدی روبرو خواهد شد. یک خبر دیگر هم این بود که باز هم بریتانیا، این بار دولت انگلستان، به عراق گفته است که باید خودشون رو از زیر نفوذ اقتصادی ایران بیرون بکشن، به خصوص در رابطه با مسئله انرژی. در روزهای گذشتم آقای ستوده عزیز میدونید که باز تحریم‌های جدیدی صورت گرفت. دولت آلمان هواپیمایی مسافربری ماهان رو تعطیل کرد، به اصطلاح تحریم کرد و ممنوع کرد پروازشو. به دنبال اون هم امریکا باز یکی از شرکت‌های مسافربری ایران رو ممنوع پرواز اعلام کرد و به نوعی تحریم مجدد. هر روز شرایط سخت‌تری برای جمهوری اسلامی ایران از سوی کشورهای غربی شکل میگیره و تمامی اینها نشان دهنده نوعی تشدید بحران در رابطه با کشور ما. و طبیعتاً این بحران ها هم بر روی وضعیت اقتصادی مردم ما اثر خواهد گذاشت، هم طبیعتاً مشکلات رژیم رو صد چندان خواهد کرد و به همین خاطر هم شاهد این هستیم که اختلافات درونی رژیم هم داره روز به روز بالا میگیره. خواستم در ابتدا راجع به این وضعیت کنونی ازتون بپرسم که نظرتون چیست و اوضاع ایران رو به طور کلی چگونه میبینید؟ خواهش میکنم. ببینید جناب اعتمادی، منبع بحران در خاورمیانه رژیم جمهوری اسلامی هست. رژیم جمهوری اسلامی از سال 57 که قدرت رو به دست گرفت، با ایده صدور انقلاب اسلامی که آقای خمینی در همون فردای انقلاب اعلام کرد، شروع کرد به ایجاد تشنج در خاورمیانه. الان 40 سال از این انقلاب گذشته. اگر یک نگاه سطحی به خاورمیانه، نقشه خاورمیانه بیاندازیم، می‌بینیم که جمهوری اسلامی در همه جای کشورهای منطقه حضور داره، حضور تروریستی داره، حضور نظامی داره. اول میرن تو سوریه، میگن به خاطر دفاع از حرم، ولی میبینیم که ده ها هزار تا شبه نظامی از کشورهای مختلف، حتی از افغانستان گرفته، پاکستان گرفته، عراق گرفته، تمام شیعه ها رو بسیج میکنن در چارچوب یک ایجاد یک امپراتوری شیعه، یک قدرت شیعه مخرب در منطقه. خب به اینجا رسیدیم که دنیا، من فکر میکنم که به این واقعیت پی برده که با این حکومت که در هیچ قواعد بین المللی نمیتونه خودش رو جا بده و تطبیق بده، به انتهای کار رسیده. کما اینکه برجام که یک قدمی بود که یک جناحی از جمهوری اسلامی و حتی آقای اوباما تصورشون بر این بود که میشه این رژیم رو یه مقداری آروم کرد، در قواعد بین المللی قرار داد، هیچ نتیجه نداد. چون حرم قدرت در ایران و جمهوری اسلامی به گونه است که تصمیم گیرنده نهایی اون آقای خامنه‌ای و باند پیرامون اون هستن. بنابراین
خب این برای جلوگیری از این صدور تروریسم در حقیقت، صدور انقلاب اسلامی به کشورهای خاورمیانه اقداماتی دارن صورت میگیره و یکی از اقدامات هم اینه که فشارهای اقتصادی و اینکه اینها رو محدود بکنن، پولشویی نکنن، کمک رسانی به گروه‌های تروریستی در لبنان و سوریه و نمیدونم یمن و اینا رو محدود بکنن. این در این چارچوبه، همونطور که فرمودین، خب این دامن زده به یک سری از بحران‌ها در درون خود رژیم، کما اینکه همین دیروز بود که مجید انصاری عضو شورای مصلحت نظام، ایشون تهدید به قتل شده چون که اعلام کردن که به جایی رسیده رژیم که یک جناحی معتقد الان چند ماه تر این لایحه دعواست بین خودشون و به این نتیجه رسیدن که اگر که بخوان ادامه بدن این برنامه کمک های تروریستیشون رو واقعا به کارشون تمومه. به این خاطر توی خودشون الان اختلاف بالا گرفته و میخوان یک جوری از این بحران در بیان که من فکر میکنم خب اگر که جامعه جهانی فشارهای خودش رو، البته فشارهایی که حداقل آسیب رو به مردم بزنه، وارد بکنن به این رژیم، ما معتقدیم که در چارچوب دفاع از حقوق بشر مردم ایران خیلی موثر خواهد بود فشارهایی که روی جمهوری اسلامی هست. آشوده، تا چند روزه فکر میکنید که رژیم ایران در برابر این فشارها تسلیم بشه و به پیونده به جامعه جهانی و برخلاف این 40 سال گذشته از سیاستهای به اصطلاح مخرب خودش در منطقه دست بکشه، شرایط حقوق بشر رو در داخل کشور در نظر بگیره و اوضاع نابسامان کنونی رو بتونه سامان بده و از این بحران بیرون بیاد؟ بله، ببینیم، این رژیم واقعا رژیمی هست که چون وقتی که پای موجودیتش به میان بیاد دست به هر کاری میزنه، من تصورم بر اینه که خب این فشار درسته که اینها مبناشون رو بر حمایت از گروه‌های تروریستی گذاشتن، ولی اگر که فشار اونقدر قوی بشه مثل زمان جنگ ایران عراق، آقای خمینی تا 48 ساعت قبل از نوشیدن جام زهر بر تبل جنگ و اینکه ما میریم کربلا رو فتح میکنیم و از اونجا میریم قدس رو فتح میکنیم، از این شعارا میدادن، ولی در یه نقطه که فهمیدن که واقعا اگر که تسلیم نشن کار این رژیم ساخته است و میتونه یه حمله نظامی به دنبال بیاره، میتونه آمریکا دخالت مستقیم بکنه و اینا، اونجا تسلیم شدن. در این مورد هم پیشبینی سخته آقای اعتمادی، آدم نمیدونه که چون این رژیم اینقدر رژیم فرصت طلب و دروغگویی هست که شما هیچ باید ندانید که علارغم تمام شعارهایی که میدن برای نمیدونم محو اسرائیل و حضور در عراق و اینا، اگر فشار زیاد باشه من فکر کنم شاید عقب نشینی هایی بکنم، کما اینکه از طریق همین قابوس و رژیم عمان خب هنوز ارتباطاتی وجود داره بینشون و مذاکراتی در پشت پرده دارن صورت میگیره. آقای سوزه، اشاره کردید این رژیم دروغگوییست. این در طی این 10 روز پیش بود فکر میکنم، وقتی این دعواها بالا گرفت بین امریکا و حکومت اسلامی، آقای صالحی رئیس انرژی هسته ایران اعلام کرد ما در رابطه با اون مخزن راکتور آب در ارعرا که گفته بودیم این رو با سیمان پر کردیم، ما این کار رو نکردیم، بلکه یک سری لوله هایی هستش که سوخت در اون قرار میگیره، ما اون لوله ها رو پر کردیم و اون لوله ها بیرونه و مجددا میتونیم از این سیستم دوباره استفاده از اون لوله های سوخت به اصطلاح استفاده بکنیم و مسئله غنی سازی
20 درصدی رو آغاز بکنیم. بنابراین با یک چنین دروغ‌هایی چگونه واقعا جامعه جهانی میتونه حتی باور بکنه که اینها سر تعهداتی که میدن بر سر مسائل مختلف واقعا وفادار بمونن؟ من ضمن تایید فرمایشات شما فکر میکنم که امروز دنیا به جایی رسیده است که باور به این رژیم و قراردادهایی که باید با او ببنده برای به اصطلاح رسیدن به ثبات و امنیت و یک رابطه عادی با این حکومت کمی سخت شده. ولی اجازه بدید که از این پرسش بگذاریم و پرسش بعدی من در رابطه با این کنفرانس لهستانه. همطور که اطلاع دارید تا به حال لااقل خبرها این بوده که قرار است که نزدیک به 70 نماینده به عنوان وزرای امور خارجه کشورهای مختلف و شخصیت‌های اصلی این کشورها در این کنفرانس شرکت بکنن و در رابطه با مسئله ایران در اونجا گفتگوهای صورت بگیره و احتمالاً تصمیم گیری های انجام بشه. از طرف گروه های مختلف اپوزیسیون هم اقداماتی صورت گرفته که اگرچه هنوز قطعی نشده و شکل به اصطلاح اعتراض به این مسئله، البته نه به تشکیل این کنفرانس اعتراض کنند، بلکه اعتراض به این مسئله که قرار است دنیا در رابطه با ایران وارد یک تصمیم گیری بشه و از اونجا که حکومت اسلامی ایران طرف دعوای این مسئله است و نمیتونه در این کنفرانس شرکت بکنه، بیشتر گروه اپوزیسیون تقریبا نظرشون این است که اگر بشود نمایندگانی از طرف اپوزیسیون ایران در این کنفرانس بتونه حضور پیدا بکنه و خواستهای مردم ایران رو که بر اساس منافع ملی اونها نیز در نظر گرفته خواهد شد رو بیان بکنند. اقداماتی صورت گرفته، یه مقداری پراکنده است. اخیراً 13 حزب و گروه با هم دیگه به ظاهراً وارد یک همکاری شدن، با هم توافق کردن، قرار است یه نامه‌ای بنویسن و گروه دیگری که طرفدار نظام پادشاهی هستن اونها هم یک چنین اقدام مشابهی کردن. تا اونجایی که من اطلاع دارم احزاب و محافل مختلف باز هم در حال انجام این کار هستند. سوال من اینه که اولا شما نظرتون راجع به این کنفرانس چیه و آیا از جانب حزب شما، گروه شما و اون سه گروه دیگری که اخیرا شما با هم بیانیه مشترک دادید، آیا در این رابطه اقدامی کردید، میکنید یا نه؟ بفرمایید. من از اون قسمت آخر سوال شما پاسخ میدم که اقدامی نشده از طرف این چهار گروه. تا اونجا که من اطلاع دارم اقدامی نشده و تصورم برای این است که ما زیاد با نه اینکه لابیگری مخالف باشیم، اتفاقا یکی از نقص های جنبش ما این هست که مردم ایران در خارج کشور با این همه نیرویی که دارن، با این همه گروه ها و احزابی که دارن، هنوز نتوانستن تأثیری به سیاستمداران اروپا و آمریکا بگذارن که حمایت بکنن از مبارزات مردم ایران و حمایتشون از رژیم جمهوری اسلامی کم بشه. ما به ضرورت یک همچه لایحه‌ای اعتقاد داریم که باید کار بشه، ولی این در این آشفته بازار من تصورم، نظر شخصی من این است که اگر اپوزیسیون به یک جایی برسه که بتونه یک هیئتی رو انتخاب کنه برای انجام این کار، اون وقت مؤثر خواهد بود. در این پراکندگی که ما به سر میبریم الان، هر گروهی که اقدام بکنه به یه همچی کاری، خب فوری پرداش مولی حملات گروه های دیگه قرار میگیره که شما چرا رفتین، با اجازه کی رفتین، نماینده کی هستین، و این مسائل به وجود میاره. یعنی این گونه ارتباط ها، من تاکیدم بیشتر در این روی این امر هست که ما باید قبل از هر چیز به سر و سامان بخشیدن به اپوزیسیون خارج از کشور بپردازیم و لااقل از اون طریق بتونیم یک هیئتی رو معمول بکنیم که با کشورها در کنفرانس ها شرکت بکنن و صدای مردم ایران باشه.
خب آقای سوده، من ممنونم از این توضیح بسیار واضح و روشنی که دادید. شما در دور اول گفتگوهایی که در همین برنامه باهاتون داشتم همین نظر رو داشتید و آرزو داشتید که اپوزیسیون بتونه بر سر یک سری اصول اساسی با هم توافق بکنن و همکاری های رو آغاز بکنن. اما در تاریخ 18 دی 97 برابر با 7 ژانویه یک بیانیه از طرف 4 گروه جمهوری خواه منتشر شد با عنوان ایجاد جمهوری متکی بر آرای آزاد آحاد مردم ایران نیاز مبرم ملی است. بعد از چند روز حتما خودتونم اطلاع دارید که این بیانیه 4 گروه جمهوری خواه با انتقادهای گوناگونی روبرو شد و جالبم برای من لااقل جالب بود که بیشتر کسانی که به متن این بیانیه انتقاد کرده بودن جمهوری خواه بودن خود اونا هم، و چه بسا در گذشتم در یکی از همین 4 گروهی که این بیانیه رو منتشر کردن که عبارتند از اتحاد جمهوری خواهان ایران، حزب چپ ایران، فدایان خلق، سازمان های جبهه ملی ایران در خارج از کشور و همبستگی جمهوری خواهان. ارزم این بود که اونا هم که انتقاد کرده بودن بیشتر در گذشته در یکی از این گروه ها تا اونجا که من خاطرم هست همکاری داشتن. من حقیقتش فرصت نکردم تا به امروز، فکرم میکردم امروز آقای جمشید اسدی میاد و با شما در مورد متن این بیانیه با هم گفتگو خواهید کرد، اما چون نتونستم آقای جمشید اسدی رو پیدا کنم بنابراین گفتم خود بیانیه رو نگاه کنم و نکاتی رو که در این بیانیه به نظرم احتمالاً یه مقدار نارساست رو با شما در میون بگذارم به عنوان یکی از امضا کنندگان این بیانیه نظرتون رو بپرسم، چون که به نظر من توضیحات شما در جلسه قبل در این برنامه روشن‌تر از متنی بود که من الان می‌بینم. در همون پاراگراف اول ما به این جمله برمی‌خوریم: تحریم‌های یک جانبه دولت آمریکا بر اقتصاد ورشکسته کشور و شرایط عمومی زندگی و معیشت مردم که بر نگرانی‌ها دامن زده و لزوم چاره‌اندیشی برای آینده کشور. البته من تو این پاراگراف اشارم به این موضوع تحریم‌های یک جانبه دولت آمریکاست. من خواستم ازتون بپرسم منظورتون از این تحریم‌های یک جانبه دولت آمریکا چیه؟ آیا میشه این برداشت رو کرد که فقط آمریکاست که الان وارد یک سری تحریم‌ها شده نسبت به جمهوری اسلامی، یا اینکه نه سایر کشورهای دیگه هم به نوعی این تحریم‌ها رو دارن به اجرا می‌گذارن؟ ببینید، سابقا خب تحریم‌ها از طریق سازمان ملل اعمال می‌شد، یعنی کشورهای زیادی یک اجماعی صورت گرفته بود برای تحت فشار قرار دادن جمهوری اسلامی که منجر به اون عقب نشینی شد در مورد برجام. در اینجا چون آمریکا واقعا اروپا رو چیز گذاشته و خودش به تنهایی اقدام میکنه، من فکر کنم از این جهت هست که میگن یک جانبه و نه از طریق یک اجماعی که در سازمان ملل صورت بگیره. و خب این یک دوگانگی هم به وجود آورده دیگه بین سیاست کشورهای اروپایی و امریکایی که این خواست جمهوری اسلامیه. در حقیقت اگر یک جوری حرکت میشد که اروپا را هم با خودشون میداشتن آمریکایی‌ها، خب خیلی بیشتر موثر بود. الان شما میبینید مورده پسند کشوران اروپایی متفاوت نسبت به جمهوری اسلامی. هر کشوری که منافع بیشتری داره از نظر اقتصادی و اینا نرمش بیشتری نشون میده در مقابل جمهوری اسلامی، و فکر کنم اشاره به اون جنبه است که امریکا به تنهایی داره این کار رو میکنه. آقای سوده، ولی فکر نمی کنید که در همین 1-2 ماه اخیر به طور مثال دولت فرانسه و آلمان بخشی از سپرده های مالی جمهوری اسلامی رو بلوکه کرد و اجازه برداشت از این حساب ها رو نداد، یا به طور مثال وزیر امور خارجه دانمارک و مقامات کشور هلند هم
جمهوری اسلامی رو متهم کردن به اقدامات تروریستی در این کشور و بلافاصله از اتحادیه اروپا خواستن که ایران رو مورد تحریم‌های جدیدی قرار بده. یا هفته گذشته باز به طور مثال دولت آلمان شرکت هواپیمایی ماهان رو به جرم این که از هواپیمای مسافربری ماهان استفاده نظامی و به اصطلاح امنیتی میکنه مورد تحریم قرار داد. با این حساب من فکر میکنم که شاید به یک معنا همطور که خودتونم میدونید درسته که امریکا آغازگر این تحریم ها بوده، اما با توجه به روابط تنگاتنگ اقتصادی و سیاسی که صرف نظر از این که تفاوت های بین اروپا و امریکا وجود داشته باشه، اما اون رابطه اقتصادی و سیاسی تنگاتنگ بین اروپا و امریکا هست و در مورد عراق هم دیدیم وقتی که امریکا تحریم کرد و اروپایی ها یه مقدار مخالف بودن با اون تحریم ها و حتی مسئله حمله نظامی به عراق، سرانجام با امریکا همسو شدن و برای به اصطلاح حل مسئله عراق همکاری کردن. من فقط قصدم از اشاره به این مسئله این بود که آیا این عنوان تحریم های یک جانبه آیا هنوز عنوان دقیقی میتونه باشه یا نه؟ برای اگه هنوز توضیح میخواین در رابطه بدید من در خدمتتون. نه من با شما موافقم، یعنی هر چه زمان بگذره و جمهوری اسلامی پافشاری بکنه و ادامه سیاست‌های خودش، خب اروپایی هم مجبورن که چیز. و نمونهش همین گروه دیجه اقدام مالی که به بنبست کشیده توی شورای مصلحت نظام، خب این نشون میده که اروپایی ها هم سر یک سری مواضع محکم هستن، سر مسئله تروریسم، مسئله مهد اسرائیل و اینجور سیاست هایی که جمهوری اسلامی چیز میکنه. خود این نمیدونم سردار سلامی دیروز اعلام کرده که ما از مهد اسرائیل عقب نشینی نخواهیم کرد. شما ببینید خب یک حکومتی که اینجور هزار دستگی توش هست و هر کسی برای خودش میاد سیاست خارجی ایران رو، جمهوری اسلامی رو بیان میکنه، با یه همچه حکومتی شما نمیتونید اصلا روی هیچ گونه، به قول شما اگر فردا حتی قراردادی هم امضا بکنن اینا هیچ گونه پایبندی نیست. و اروپا هم من فکر میکنم همونطور که شما گفتید به تدریج اگر جمهوری اسلامی عقب نشینی نکنه در موارد مشخص همراه خواهد شد با امریکا. ممنونم از توضیحتون. خب در پاراگراف بعدی جناب ستوده میخونیم که جمهوری عرفی برای جمهوری خواهان فقط یک نام یا فرم سیاسی صرف نیست، بلکه جانمایه و هدف راهبردی سیاسی آنان در ایجاد نظام حکمرانی آینده است که تحت هیچ شرایطی قابل نادیده انگاشته شدن و به تعلیق در آمدن نیست. برخلاف صورتبندی های شتاب زده و ساده انگارانه ادهی که با نادیده انگاشتن تمایز های هویتی و سوابق تاریخی به دنبال اتحاد همگان ذیل عنوان کلی دموکراسی هستند، روی بنای مردم سالاری و ساختار شکلی دولت دموکراتیک که توسعه‌گرا در برابر محتوای آن با توجه به فرهنگ سیاسی و شرایط اجتماعی هر کشور متفاوت است. حالا این توضیح میده بدن، ولی دو نکته در همین پاراگراف که توجه هر خواننده رو میتونه جلب بکنه، یکی تاکید این که برای این چهار گروه جمهوری خواه مسئله جمهوری خواه فقط یک فرم نیست، بلکه جانمایه و هدف راهبردی سیاسی اوناست. و در این حال گروه های دیگری که احیانا جمهوری خواه میتونن باشن قطعا به اونها خطاب میکنه، میگه برخلاف صورتبندی های شتاب زده و ساده انگارانه ادهی که با نادیده انگاشتن تمایزهای هویتی و سوابق تاریخی به دنبال اتحاد همگان که منظورش به هر حال اتحاد جمهوری خواهان و مشروطه خواهان هست زیر عنوان کلی دموکراسی هستند. سوال من اینه که آیا به نظر شما مسئله دموکراسی اهمیتش، یعنی وجود دموکراسی در یک کشور، به طور مثال اون چی که در جمهوری فرانسه هست و یا اون چی که در پادشاهی سوئد هست، از نظر من جمهوری خواه و شهروند به اصطلاح
یکی از این دو کشور که سوئد هستم، دموکراسی که در اینجا حاکم است رو کاملا منطبق با هم میبینم و یکسانه. بنابراین چرا به نظر نویسندگان این بیانیه یک چنین تصوری ساده انگارانه انگاشته شده به قول همین بیانیه و عملا مسئله دموکراسی رو به عنوان اصل توافق بین جمهوری خواهان و مشروط خواهان قائل نیست، بلکه جمهوری خواهی رو اصل میدونه؟ خواهش میکنم بفرمایید. خواهش میکنم. این که در بیانیه گفته میشه یک فرم سیاسی فقط نیست، یک حس نیست، من فکر کنم به این خاطر هست که قبلن جای دیگه هم من این مثال رو به کار بردم. شما برای اینکه حتی یک خانه روستایی کاهگلی هم بنا کنی، اون خشتی که باید بزنید یک قالبی باید داشته باشید. قالب جمهوری خواهی یا خود جمهوری خواهی یک قالب هست به نظر من برای اینکه ما بتوانیم این گردش قدرت رو انجام بدیم، چیزی که ما بیش از 100 سال در ایران در پی آن هستیم. انقلاب مشروطیت در حقیقت با این هدف آغاز شد که ما هم وارد دنیای تجدد بشیم، پارلمان داشته باشیم، سیستم اداری مدرن داشته باشیم. تمام این کارهایی که صورت گرفت بعد از انقلاب مشروطیت در حقیقت بخشی عمده‌اش خواست مردم ایران بود در انقلاب مشروطیت. متاسفانه بعد از انقلاب مشروطیت این دموکراسی خواهی با موانعی مواجه شد که مسئله درست است که ما اقدامات رضا شاه را در جهت مدرن‌سازی ایران نادیده نمی‌گیریم، ولی وقتی که دموکراسی تهدید بشه، وقتی که مجلس تهدید بشه، مطبوعات، شما در سوئد هستید، من در آمریکا هستم، اولین شرط و اولین چیز توی قانون اساسی این کشورها آزادی بیان و آزادی مطبوعات و اندیشه است. وقتی که اینها توی جامعه از بین بره نباشه، این در حقیقت بازگشت دیکتاتوری و استبداد رو به وجود میاره توی جامعه. از این نظر که من جمهوری خواهم، این قالب رو با دوستان دیگر فکر میکنیم که این قالبی هست که میتونه از بازسازی استبداد تو جامعه ایران جلوگیری بکنه و دموکراسی رو پایدار بکنه. اینجا منظور این نیست که ما نمیخواهیم وارد یک ائتلاف بزرگ بشیم. اتحاد، اینجا کلمه اتحاد برده شده، چون هر نهضت سیاسی به نظر من خوب دارای یک هویتی است و اینها با هویت‌های خودشون میتونن توی یک ائتلاف قرار بگیرن، میتونن توی یک جبهه بزرگ قرار بگیرن. ما انقلاب مشروطیت به ثمر نمیرسید اگر که واقعا وحدت ملی صورت نمیگیره، جنبش ملی شدن صنعت نفت صورت نمیگیره اگر وحدت ملی. همین انقلابی که خمینی اون رو به قول معروف خدعه با خدعه از مردم رو بود سال 57، اون مردم خواستشون آزادی بود، مردم یک نوع جمهوری میخواستن، جمهوری اسلامی نمیخواستن، که میخواستن قدرت بچرخه، سیستم طوری باشه که نظر افراد در اداره مدیریت مملکت اعمال بشه و چون صورت نمیگرفت مردم به طور میلیونی اومدن تو خیابونا، که خود شخص شاه هم وقتی صدای انقلاب رو میشنوه در حقیقت تأیید میکنه که این بر حق این خواست مردم. وقتی که رجوع میکنه آقای محمد رضا شاه پهلوی به جبهه ملی برای
تقبل نخست وزیری و عبور از بحرانی که وجود اومده بود، در حقیقت توجه داشته که کار نکرده اون سیستم. سیستمی که شما دموکراسی رو تعطیل بکنی، مجلس رو تعطیل بکنی و نماینده های فرمایشی بفرستی اینجا، کار نمی‌کنی. حالا باید مردم رو دخالت بدی. به این خاطر من فکر کنم اون منظور این نیست که با طرفداران مشروطه در حال حاضر نباید همکاری کرد برای عبور از این سیستم مخوف جمهوری اسلامی. من فکر کنم اساس کار ما باید بر وحدت ملی و همکاری تمام گروه هایی که در اون چارچوب 4-5 نقطه‌ای که بسیار اهمیت داره، فرضاً همونطوری که گفتیم دموکراسی خواهی، جدایی دین از دولت، دین از هر گونه مذهب و به اصطلاح برگردوندن مذهب به جایگاه خودش، تمامیت ارضی ایران، و این هم مسائلی است که من فکر کنم میشه اون وحدت ملی و فراگیر رو درش ایجاد کرد و هر کسی، هر نیروی با هویت خودشون وارد اون ائتلاف بشن برای عبور از این نظام. ممنون جناب ستوده. من فکر میکنم اگر این شرح آخری شما به عنوان محتوای کلی این بیانیه اگر منتشر میشد، احتمالاً این سوء تفاهم پیش نمی اومد و این نقد هایی رو که دوستان ما به این بیانیه کردن اونها هم شکل نمی گرفت. ولی متاسفانه به هر حال وقتی تو این متن بیانیه نگاه میکنیم، در یک جایی مثلا آمده است که ما اقدامات مدافعان بازگشت به سراب رژیم سلطنتی و مانور بر سر گفتمانهای باستانگرایی ایدئولوژیک پوپولیست راست و ناسیونالیسم افراطی را سرابی بیشتر نمیدانیم. در صورت که خود جناب عالی میدونید که به هر حال مدعی اصلی نظام پادشاهی در ایران، اگر باشه که بر خود ایشون یعنی شاهزاده رضا پهلوی همیشه گفته است که من یه شهروندم، ادعایم ندارم، برای من امر دموکراسی در فردا ایران مهمترین اصله تا اینکه پادشاهی باشه و یا جمهوری. بنابراین اگر این چنینه، یعنی ساختن دشمنهایی که وجود ندارن، یعنی امروز حتی طرفداران واقعی ایشون هرگز از حکومت سلطنتی صحبت نمی کنن، مدافع بازگشت سلطنت نیستن، و در نتیجه تمام این اشاراتی که به نظر می رسه در این بیانیه منتشر شده و آمده مخاطب معینی نداره. یعنی گویا به هر حال این دوستان هنوز تصور میکنن که ما در یه دوره زمانی شاید قاجار به سر میبریم، یا اینکه در دورهایی که برای شاهان پهلوی در امر مسائل مقابله کردنشون با امر دموکراسی کوتاهی‌هایی داشتن و نواقصی در کارشون بوده، قصد دارن که به اون دوران برگردیم. هم به همونطور که عرض کردم، لااقل خود شاهزاده رضا پهلوی در این خصوص توضیحات روشنی داده. من به واقع از توضیحات شما جناب ستوده ممنونم، به دلیل اینکه همونطور که عرض کردم شما از امضا کنندگان این بیانیه بودید و خوشحالم که در این برنامه این توضیح بسیار روشن و امیدوار کننده ای رو دادید، و برای اینکه این مسئله تا حدی محکمتر و مطمئنتر بیان شده باشه، میخوام بار دیگر این سوال رو بپرسم که برای جمهوری خواهان یا مشروطه خواهان و یا هر نیروی سیاسی دیگری، به نظر شما در فردا ایران چه اصلی مهمتره؟ وجود دموکراسی یا اینکه احیانا یک نظام پادشاهی پارلمانی مشروطه و یا یک جمهوری حالا عرفی، هر نوع جمهوری دیگه؟ چون خودش جناب عالی میدونید که ما جمهوری های مختلف داریم، ولی اون چیزی که اصله و باید مورد توافق همه ایرانیان و همه گروه های سیاسی قرار بگیره، همونطور خود جناب عالی اشاره کردید، مسئله دموکراسی است و سکولاریسم، یعنی یک ساختار حکومتی که از مذهب و از انواع ایدئولوژی ها جدا بشه و بر اساس نیازهای واقعی جامعه و مردم شکل بگیره و طبیعتا در سایه یک قانون اساسی سکولار و دموکرات
که بتونه منافع حقوق شهروندی همه آحاد مردم یک جامعه رو به درستی تامین بکنه. آیا این برداشت از فرمایشات شما درست هست یا نه؟ خواهش میکنم. ما یک تجربه انقلاب 57 رو داریم. من چند روز پیش مقاله نوشتم، کتاب آقای رضا پهلوی. در اونجا من چند نمونه از صحبت‌های آقای خمینی رو در پاریس ذکر کردم که ایشون با چه وعده‌هایی به مردم ایران وارد شد و چه خیانت بزرگی کرد. مجلس مؤسسان تبدیل شد به مجلس خبرگان، آزادی زنان، آزادی حتی کمونیستایشون، آزادی مطبوعات، تمام این چیزهایی که وعده داده بود آقای خمینی در خارج کشور، دیدیم که چطور شمشیر کشید و همه رو قتل عام کرد وقتی وارد شد. بنابراین من فکر کنم خب فقط به صرف این که ما از الان بگیم، وعده بدیم به مردم ایران که ما برای همین هم هست که سلب اعتماد شده، مردم ایران سلب اعتماد کردن از گروه های سیاسی، یک همچه خیانت بزرگی بهشون شده، الان دیگه سخت است که به احزاب و گروه های سیاسی که حتی یک دوره هم بیشترینشون مدافع اون انقلاب و پشت خمینی قرار گرفتن اعتماد کنن. بنابراین ما به دعوای فردای تشکیل حکومت رو من فکر نمی کنم که درسته که از الان همونطوری که همه معتقدین بهش، این رو به خواست و اراده مردم موکول بکنیم و تشکیل مجلس مؤسسان، اینکه از حالا کسی رو متهم بکنیم که شما رو بخواید دیکتاتوری برقرار بکنید و اون یکی هم میتونه اون مشروطه خواه هم شما بگیم که آقا شما میخواد یه جمهوری مثل بشار اسد درست بکنید تو ایران، یه جمهوری مثل چاوز درست بکنید تو ایران. و اینها به نظر من بجز این که انرژی و نیروی ما رو به هدر بده به جایی نمیرسیم. ما باید روی اون نکات مشترکی که الان میتونه ما رو نزدیک بکنه به همدیگه برای عبور از این نظام. اون نکات مشترک چیه آقای ستوده؟ اون نکات مشترک چیه؟ اون نکات مشترک همینطور که عرض کردم، جدای ما اعتقاد داشته باشیم به آرای مردم، پس صندوق رأیی که خواست و اراده مردم ایران از طریق اون اعمال بشه در تشکیل مجلس مؤسسان، اجازه بدهیم که اون اتفاقی که 57 اتفاق افتاد نیفته دوباره، یعنی به سرعت نریم پای یک رفراندومی که آیا نوع رژیم ایران، حکومت ایران چگونه باید باشه، چون این مردمی هستند که 40 سال تحت فشار و شستشوی مرزی قرار داشتن. بنابراین باید ما یک فضای ایجاد بشه که مردم بتونن با خواسته ها و اون برنامه احزاب و گروه های مختلف آشنا بشن. من جمهوری خواه باید این امکان رو داشته باشم که مزیت جمهوری فردن جمهوریت رو بتونم برای مردم توضیح بدم. اگر که آقای رضا پهلوی، ایشون که نیستن، یعنی مدافع نگفتن که من میخوام سلطنت رو بازسازی بکنم توی ایران، سلطنت پهلوی رو، کسانی اگر معتقدن که میخوان سلطنت یا سلطنت پهلوی یا یک سلطنت دیگری که جایگزین بشه، انتخاب بشه، اینها باید بیان در مقابل مردم قرار بگیرن و برنامه های خودشون رو اعلام کنن، فرصت باشه و مردم باید در آگاهی برن انتخاب کنن نوع سیستم و حکومتی که مدیریت کشور رو باید به دست بگیره. جناب ستوده، من عذر میخوام چون وقتمون تموم شده، ضمن تایید فرمایشات شما در رابطه با مسئله تشکیل مجلس مؤسسان، تدوین قانون اساسی که مسئله فردای سرنگونی جمهوری اسلامیه،
پرسش هم این بود در شرایط کنونی برای گذار از رژیم آیا اون سه شرطی که شما بهش اشاره کردید، باور به حفظ تمامیت ارضی ایران، یک حکومت سکولار و دموکراتیک و گذار از این رژیم، آیا کافی هست برای همکاری و همسویی کردن برای گذار از رژیم بین نیروهای مختلف اپوزیسیون یا نه؟ خواهش میکنم توی یک دقیقه فرمایید. خواهش میکنم. بله، من فکر میکنم که اگر ما در موازین مشترک اصول حقوق بشر، اعلامیه جهانی حقوق بشر چیز پیچیده‌ای نیست، 30 ماده داره و اگر همه ما قبل از قانون اساسی، تدوین قانون اساسیمون به اون پایبند باشیم، معتقد باشیم و هر نهله سیاسی، گرایشات سیاسی، قدرت‌های خودشون رو درست بکنن و وارد یک ائتلاف بشن، من فکر میکنم الان مشکل اساسی ما اینه جناب اعتمادی که در جمهور، چه جمهوری خواهی، چه مشروط خواهی، صداهای مختلفی هست، به طوری که آقای رضا پهلوی وقتی میان محکوم میکنن اون فحاشی ها و کسانی که برخوردهای زشت میکنن در دنیای سیاست و اینها رو از خودشون میدونن، خب این نشون میده که چقدر پراکندگی هست. یعنی ما که من که جمهوری خواهم و وارد یه ائتلاف دارم میشیم با اون 4 تا گروه و گروه های دیگه جمهوری خواهم، امیدواریم که بتونیم اون قطب جمهوری خواهی رو درست بکنیم، همین خواست رو لاغل من واقعا از صمیم قلب از مشروط خواها و سلطنت طلب ها هم انتظار دارم که اونها هم واقعا متحد بشن، یک صدای مشخصی و واحدی رو و نمایندهی واحدی رو داشته باشن که ما بتونیم بشینیم سر میز مذاکره، سر میز مذاکره ای که ده ها صد ها گروه با اختلاف عقاید مختلف هست، نمیشه وارد اون ائتلاف بزرگ و وحدت ملی شد. نظر من ما گامی که برداشتیم در این جهت، در جهت مخالفت با مشروط خواهی و آقای رضا پهلوی نیست، ما داریم خودمون رو متحد میکنیم و دیگران هم میخواهیم که خودشون رو متحد بکنن که بتونیم با هم همکاری بکنیم در یک ائتلاف بزرگتر. جناب ستوده بسیار ممنونم، صحبت‌های بسیار سازنده و دلگرم کننده داشتید و از همینجا ازتون سپاسگزاری میکنم که دعوت من رو قبول کردید و در این برنامه حضور پیدا کردید. من هم از شما بسیار سپاسگزارم به خاطر دعوتی که از من کردین. آقای خواهش میکنم. بینندگان عزیز، در اینجا به پایان وقت برنامه رسیدیم. به اتفاق بهروز ستوده با همه شما عزیزان تا فردا خداحافظی میکنم. شاد و پیروز و سربلند باشید.